سلام به همه شما دوستان خوبم. با یه برنامه آموزشی دیگه در خدمت شما هستم تحت عنوان ترامیسو. ترامیسو رو به شکل‌های متفاوتی داشتیم، ولی این بار من می‌خوام یک نمونه خدمت شما تقدیم کنم تحت عنوان رولت ترامیسو. این رولت خوشمزه و لذیذ رو داشته باشین که هم میتونین به عنوان دسر ازش استفاده بکنین و هم به عنوان یک شیرینی عصرونه همراه با قهوه. ویدیو رو تا آخر ببینید و در انتها سابسکرایب رو فراموش نکنید. منتظر نظرات بسیار ارزشمند شما دوستانم هستم. برای تهیه این تیرامیسو ما از این موادی که خدمتتون عرض می‌کنم استفاده می‌کنیم. برای نونش 3 تا تخم مرغ احتیاج داریم، 100 گرم آرد و 110 گرم شکر. این مال نونش. و اما برای ترکیبات بعدی ما یه قاشق سوپخوری شکر داریم به اضافه یه قاشق سوپخوری قهوه و 60 میلی لیتر آب. اینا رو با هم مخلوط میکنیم داخل یه ظرف، روی حرارت میذاریم تا بجوشه و غلیظ بشه. غلیظتش باید در حدی بشه که مواد به نصف کاهش پیدا کنه. و اما برای مرطوب کردن نون رولتمون باز از قهوه رقیق شده استفاده میکنیم که غلظتش رو بنا به ذائقه خودتون میتونید تغییرش بدید. من اینجا از 2 قاشق چایخوری قهوه فوری به اضافه 1 قاشق سوپخوری آب جوش استفاده کردم و قهوه رو رقیق کردم. میذارم کنار تا زمان خودش مصرف کنه. و اما کرمش، 250 گرم پنیر خامه‌ای داریم و 125 گرم خامه قنادی و باز به میزان 2 قاشق سوپخوری قهوه رقیق شده که باز به تناسب ذائقه شما میتونه تغییر کنه. و اما سینی فر، همونطور که ملاحظه میفرمایید من یک سینی رو به ابعاد 25 در 35 سانتی متری چرب کردم، روش رو کاغذ انداختم توی سینی رو، روی کاغذ رو هم یه مقدار چرب کردم و چربی اضافه رو با دستمال گرفتم. لبه هم داشته باشه کاغذتون که برای جابجایی رولت کارمون راحت تر بشه. فر رو هم با حرارت 200 درجه سانتیگراد گرم می‌کنیم تا زمانی که نون آماده بشه، یعنی خمیر اولیش آماده بشه و داخل فر پخت رو انجام بدیم. در حین اینکه اون قهوه روی حرارت در حال غلیظ شدنه، ما تخم مرغ‌ها رو می‌شکنیم داخل ظرف همزن. 3 تا تخم مرغ داشتیم. چند ثانیه همش میزنم تا زرد و سفید ما هم مخلوط شد. زرد و سفیده تخم مرغ که یه دست شد، شکر رو اضافه میکنیم. و اما قهوه‌ای که جوشید، این قهوه هم در حال جوش به این ترکیب اضافه میکنیم. مواد تخم مرغیمون آماده است و میخوایم که با آرد مخلوطش کنیم. آرد رو روی ترکیب علک میکنم و با لیسک همش میزنم. به شکل دورانی آرد رو با مواد تخم مرغی مخلوطش میکنم. سینیمون آماده است، فر رو هم گرم کردیم و میخوایم که مواد رو منتقل کنیم داخل سینی و برای پخت داخل فر قرار بدیم. مواد آماده رو داخل سینی میریزم و به طور یک دست داخل سینی پهنش میکنم. مواد رو پهن میکنیم و ضربه بهش میزنیم، میره داخل فر به مدت 12 تا 15 دقیقه. مواد که به طور یک دست پخ شد از 4 طرف به سینی ضربه میزنیم، یعنی
یه ضربه جهتش رو تغییر میدیم مجدداً. آماده است برای اینکه داخل فر قرار بدیم. تا زمانی که نون در حال پختنه، من کرم رو هم آماده میکنم که بذارمش توی یخچال و به وقتش ازش استفاده بکنم. همونطور که خدمتتون گفته بودم 250 گرم پنیر خامه‌ای داشتیم، 125 گرم خامه قنادی و حدوداً 2 قاشق سوپخوری قهوه رقیق شده که عرض کردم خدمتتون این قهوه به نسبت ذائقه شما قابلیت تغییر داره. پنیر خامه ای رو من داخل ظرف همزن میریزم. اینجا میخوام یه پیشنهادی خدمت شما داشته باشم که اگه دوست داشتین میتونین این کار رو انجام بدین. به لحاظ اینکه شیرینی این کرم فقط به لحاظ خامه قنادی تعمیم میشه، اگر شما شیرین تر از این دوست دارین میتونین معادل 60 گرم خامه پنیر خامه ای رو که داشتین، معذرت میخوام، معادل 250 گرم پنیر خامه ای رو که داشتین 60 گرم هم پودر شکر بهش اضافه بکنین. اول با همزن همش بزنین، پودر شکر داخل ترکیب حل بشه و بعد خامه قنادی رو بهش اضافه کنین. یه توصیه دیگه هم داشته باشم، دوستانی که خارج از کشور از این روش استفاده میکنن، خامه های اونجا، خامه های ویپینگ کریمشون خیلی شیرین نیست، یا بهتره بگم اصلا شیرین نیست دیگه، در اون مرحله حتما باید از میزان پودر شکر استفاده بشه که طعم شیرینی این کرم رو تأمین بکنه. خامه قنادی رو هم اضافه میکنم و دوباره شروع به هم زدن میکنم. خامه رو اضافه کردم و دوباره دستگاه رو روشن میکنم. در حین هم خوردن من قهوه رو هم بهش اضافه میکنم. کرم آماده شده، من میذارمش توی یخچال تا نون رو از فر خارج کنیم، خنکش کنیم و بعد اینو به عنوان مواد میانی ازش استفاده کنیم. کاغذی رو که میخوام نون رولت رو روش برگردونم آماده میکنم. کاغذ رو پهن میکنیم روی میز، حدود 2 قاشق سوپخوری شکر میپاشیم روی کاغذ، آماده میذاریم تا زمانی که نون رولت از فر خارج. من نون از داخل فر در آوردم، با سر انگشتم لمسش میکنم، اگر چسبندگی نداشت پخت کامل شده. اگر احساس کردین کمی چسبنده است مجددا یه 2-3 دقیقه زمان بدین تا پخت کامل بشه. دور تا دور نون رو کمی با کاردک جدا میکنم و از سینی خارج میکنم، روی سطحی که شکر پاشیدیم منتقل بکنم. یکم ماساژش میدیم تا کاغذ رو بتونیم راحت ازش جدا کنیم. کاغذی رو که ازش جدا کردیم روی خود نون میذاریم بمونه تا یکم خنک بشه و بعد از روش برمی‌داریم. کاغذ کاملا جدا شد ولی من میذارم روی نون که یکم بمونه تا از داغی بیفته که بتونیم رولش کنیم. نون رولت کاملا خنک شد، من کاغذ رو از روش بر میدارم. یه حرکتی هم به نون بدیم که نچسبیده باشه به سطح کار و بعد شروع میکنیم به مرطوب کردنش با قهوه. یه
اگر دوست دارین رولتتون قطورتر باشه از عرض میپیچینش، اگر دوست دارین قطر کمتری داشته باشه از طول، این دیگه کاملا یه چیز سلیقه‌ای. کرم رو منتقل میکنم روی نون و پهنش میکنم. خب کرم رو هم روی سطح نون پهنش کردم و شروع میکنیم به پیچیدن. قسمت ابتدایی کار رو اول میچسبونیم با دست و بعد با کمک کاغذ پیچیدن رو ادامه میدیم. یه مقدارم در حال پیچیدن سفتش میکنیم که کامل به هم بچسبه. کناره ها رو یه مقدار با دست فشار بدیم. بعد که رول رو کامل کردیم با همین کاغذ میپیچیم و حدود یک ساعت داخل یخچال قرار میدیم و بعد میتونیم برشش بدیم یا اگر دوست داریم به شکل کامل برای سرو بذاریم. اگر تزئینی هم خواستین میتونین از همون کرم میانی استفاده کنین یا جداگانه خامه فرم بدیم و برای تزئین استفاده بفرمایید. همونطور که خدمتتون گفتم از کرم خودش من یه ذره برای تزئین استفاده میکنم. اینو دارم میزنم که تزئین با ماسوره‌ای که میخوام انجام بدم به نون بچسبه. من از ماسوره سنتونوره استفاده کردم. طبعا شما هر چیزی که در دسترستون هست میتونین استفاده بکنین و همونطور که میدونین تیرامیسو خودش انقدر خوشمزه هست که نیازی به تزئین نداشته باشه. با این وصف من از کرم میانیش برای روش هم برای تزئین استفاده کردم، یکم با بری که باز میگم خدمتتون تیرامیسو با انواع بری ها خیلی خوشمزه و لذیذه، و یا پودر کاکائو، پودر شکلات، هر اون چیزی که باب میلتونه و در دسترستون هست. من از بلک بری استفاده میکنم. باز هر چیزی که در دسترس خودتون بود شما هم میتونین ازش استفاده بکنین. امیدوارم از این آموزش خوشتون بیاد، حتما درستش کنین. طعم بسیار لذیذ و به یاد ماندنی داره و من مطمئنم که با یک بار درست کردن میشه جزء دسرایی که شما به دفعات میرین سراغش و میخواین ازش داشته باشی. این برگای سبزم آویشنه.